آخرا واسه رفتنت فهمیدم عجول شدی. بعد یه هفته حال بعدی شنیدم عروس شدی. اونم تا زدش پیچید، نه پول داشت نه قیافه. اونم دید چقدر نسی همش داره بد میاره، ولی نه کار خیلی وقت بود گذشته بود. بهت اجازه میدن تخریبم و واسش بخون، ولی چطوری تونستی بخوابی بغل اون؟ من اینجا ارس میخورد به هم بدنتون. یاد اون شب که شب اولت بود نمیافتی، میگفتی تا آخری همیشه تو نمیگفتی، میگفتی موندگاری یادگاری نمیشی، گفتی هرچی که بشه هرکی بیاد نمیری. حالا ما این سر دنیاییم و تو اون سرش، شعری که قرار نبود بخونم و خوندمش. حتی قشنگتر این دافه که پیش منه، ولی برم مهم نی کی تو موندنش. واسه من اخلاق بود، یه وقتام لات بود، فیس داشت بیسی نداشت، برعکس حساب بود. تو کل طایفشون جنگی پیدا نمیشد، هر کیو میبردی هیچکی به تو نمیگفت. ما چقدر بدبختیم اینا میان سمتمون، دیگه شدم کمیته امداد محلمون. یا یکی بی پدره، یا یکی فراریه، یا یکی ننش میذاره، یا بچه طلاقیه. بسته دیگه. این همه خوبی کردم حروم زاده با منم، همیشه بهتر سسایت نکردی باورم. خوبی زیاد ازت آدم ها رو هار میکنه، کی کنار تو رو ای واسه ما شاخ میکنه. خدایا نجاتمون بده آخه چه وضعشه، آخرش ناموسم با خودت باید یه شر بشه. ولش کن تو بگم خانوم وفادار، واسه ما آه و ناله همیشه عزادار. کجا رفتی بی معرفت ولم کردی، من که زورم و زدم تو بمونی به هر فنی. آن الان بشین بگو من اومدم گولت زدم. آره من بدن در به در ولی از تو بهترم، با یکی انقدر میمونه تا خودش ولش کنه. آدم دوست داره ایدار و جر و واجرش کنه. رفیقت میگه چقدر صدات نابل لعنتی، ای میگه قربونت برم تو از اون سرتری. شنیدم پیش یار